اگه انسان یه پولی داره اضافه بر نیازهای شخصیش میتونه خرج کار خوب بکنه، کار خیر کنه. فرض کنید خرج شعائر مقدسه امام حسین کنه که از مصادیق مهمه کار خوبه و نکرد، این پول از دستش میره و غیر مأجور. این غیر مأجور مگه پول آدم از دستش بره باید اجر داشته باشه؟ بله. امیرالمومنین صلوات الله علیه فرمودن فواید متعدد هست. مرارت الدنیا حلاوت الاخره. یه مؤمن تو دنیا اگه پولش گم شد، اگه یه مرارتی که مرارت اعم از پوله، خدای عزوجل جبران میکنه تو آخرت.